пахтакорӣ яке аз самтҳои сердаромади соҳаи кишоварзӣ ба ҳисоб рафта, таъмини иқтидори истеҳсолии корхонаҳои дар ин самт фаъолияткунандаи саноатӣ бо ашёи хом аз ҳамин вобастагӣ зиёд дорад. Имсол кишоварзони шаҳрҳои Ҳисор, Турсунзода ва ноҳияи Шаҳринав дар майдони умумии 1470 гектар кишти пахта гузаронидаанд, ки аз ин шумора 689 гектараш дар шаҳри Ҳисор кишт шудааст. طبق نقشه دورنمای استحصال پخته باید خواجگی های کشاورزی شهر با حساب 23 سنتنری از هر یک گکتار جمع 1600 تانه طلای سفید به دست آورند. موافق معلومات فوری ریاست کشاورزی شهر حصار به حالت 5 دکبر سال 2024 چینکچیان 1307 تانه پخته جمع آوری نمودند که 72.8% دورنما را تشکیل می دهد. حالا در خواجگی های پختکار شهری ترسونزاده معرکه چینش پخته در مرحله های دوم و سوم قرار دارند. همه روزه چینکچیان با استفاده از وضع مساعد آب و هوا به حساب میانه زیاده از 42 تانه پخته جمع آوری میکنند. امسال خواجگیداران شهر از میدان عمومی 510 گکتاری که پخته کشت شده است باید 1275 تانه این نوع اشیاء خام صنعتی را جمع آوری نمایند. اما تا به حالت 6 دکبر در خواجگی های دهقانی شهری ترسونزاده زیاده از 855 تانه پخته استحصال گردیده است که این بیشتر از 67% اجرایش دورنما را تشکیل می دهد. در ناحیه شهرینو باشد در میدان 271 گکتار کشت پخته گذرانیده شده است که با استحصال 22.1 سنتنری از هر یک گکتار جمع آوری نمودن 594.4 تانه پخته نقشه بندی شده است. طبق معلومات فوری از این شماره دورنما تا سنه 6 دکبر زیاده از 300 تانه پخته جمع آوری گردیده است که 51% نقشه را تشکیل می دهد. از نشاندادهای بالازیکر برمیآید که تا به نقشه دورنما رسیدن از کشاورزان و چینکچیان وسعت دادن معرکه جمع‌آوری حاصل پخته را تقاضا می نماید. امسال جمع‌آوری پخته نسبت به سال 2023 دیرتر آغاز شده. کشاورزان عامل اصلی آن را در بارانهای آخر ماه اپریل و ماه می به دیرمانی در کشت ربط می دهند. بارانهای پرشدت با شستشوی زمینهای کشت پخته باعث گردیده در بعضی از خواجگی‌های دهقانی کشت پنبه‌دانه 2 مراتبه گذرانیده شده است. از جمله در شهر حصار نزدیک 200 گکتار و در ناحیه شهرینو زیاده از 150 گکتار میدان پخته‌زار دوباره کشت شده است که از عامل دیرمانی در جمع‌آوری حاصل دانسته می شود. همزمان به مورد دادن غذا سری وقت انجام ندادن کارکرد بین قطارها و رعایت نادرست اگرتکنیکای پرورش در بعضی از خواجگی‌ها باعث کم حاصلی گردیده است که راه حل آن توسط جلب متخصصان کسبی در این سمت ارزیابی کرده می شود. مشاهده ها نشان می دهند که به حالت 6 دکبر در صحرا همان حاصل جمع آوری نشده پخته باقی مانده است. در این برابر حالا کورک های ناشکفته در پایه های پخته زیاد به نظر می رسند و این روند کشاورزان را وادار می نماید که همه امکانات های موجوده را بهر جمع آوری حاصل پخته روانه نمایند تا با استفاده از آب و هوای مساعد حاصل تیار را از صحرا به تلف و سری وقت جمع آوری کنند.